واقعا هم باشه نه. سلام دوستای عزیزم، حالتون چطوره؟ من اومدم با یه ویدئوی دیگه و خیلی خوشحالم که دوباره کنارتونم. اکثر ما ایرانی‌ها شب و شب بیداری رو دوست داریم. اصلا انگار شبگردی و زندگی شبونه یه جورایی جز لایف استایل ما شده. خود من عاشق شب بیداری، شبگردی و پیاده روی شبونه تو شهر و بازارهای محلی ام. مخصوصا بازارهایی مثل اینجا که تا 12 شب برو بیا داره و خوردن یه چای زغالی کنار خیابون یا یه ساندویچ ساده کلی کیف میده. امشب به یکی از این بازارها اومدم و با اینکه الان ساعت حدود 10:30 شبه، اما میبینید که مردم در حال خرید و پیاده روی هستند. پیاده روی تو بازارهای محلی ایران حس خیلی خوبی داره و لزومی هم نداره آدم حتما قصد خرید داشته باشه بیاد بیرون. البته خب ما خانوما وقتی بیایم بازار محال دست خالی برگردیم. راستی این محله‌ای که الان هستم پاتوق قراره شبونه دختر پسرا هم هست. موزیک خیابونی هم اینجا اصولا به راهه که حال هوای شهر خیلی خوشگل تر کرده. خلاصه که با من همراه باشیم بریم ببینیم امشب تو محله گل شهر کرج چه اتفاقایی میفته و عشق و حال جوونا چجوریه. ولی قبلش اگه عضو کانالم نیستی همین الان سابسکرایب کن که با من همراه باشی و لایک و کامنت یادت نره.
الان که تو ببره الان آش کترت آش داره آش یا با پنیر بزن آش داره